طرز تهیه کشمش از انگور در منزل. برای تهیه کشمش ابتدا یک قابلمه رو پر از آب کرده و روی گاز اجازه بدید تا کاملا به جوش بیاد. بعد از اینکه آب به جوش اومد در قابلمه رو بردارید و انگورها رو به صورت خوشه‌ای یکی یکی برای مدت 3 ثانیه داخل آب جوش کنید و درآورده و داخل یک آبکش بذارید. سپس سر هر خوشه انگور رو یک نخ گره بزنید. ما میخوایم انگورا رو به صورت آویزون زیر آفتاب خشک بکنیم. بعد از گره زدن نخ‌ها یک سیخ یا یک چوب بلند رو و یا هر چیزی که به صورت یک میله بلند هستش رو به خوشه ها گره بزنید به شکلی که انگورها از اون میله بتونن آویزون باشن. سپس خوشه های انگور رو به صورت آویزون زیر آفتاب قرار بدید تا انگورها کاملا خشک بشن. بستگی به نوع آفتاب و شدت آفتاب این پروسه میتونه چند روز طول بکشه. دقت کنید انگورها حتما باید به صورت آویزون زیر آفتاب باشن تا کاملا خشک بشن. این پروسه حتما باید زیر آفتاب انجام بشه. شما نمیتونید انگورها رو برای خشک کردن داخل فرن و یا روی گاز بذارید چون انگورها پخته میشن. همونطور که میبینید بعد از یک هفته انگورا زیر آفتاب کاملا خشک شدن و به شکل کشمش در اومدن. کشمش ها آماده هستن که از خوشه جدا بشن. در این مرحله کشمش ها رو از خوشه انگور جدا بکنید. این کشمش ها فوق العاده تازه و خوشمزه هستن و میتونید به صورت خام و یا در پخت و پز ازشون استفاده بکنید. یک نکته مهم این که در صورت خشک کردن حجم بیشتری از انگور برای تهیه کشمش به منظور جدا کردن راحت‌تر کشمش ها از خوشه ها، کشمش ها رو با خوشه برای 1 ساعت در فریزر قرار بدین. سپس بیرون آورده و به این شکل سریع و راحت تمام دانه های کشمش از خوشه جدا میشن. کشمش ها رو در جای خشک و خنک نگهداری کنید.